بعضی یه سوال ازشون میکنی یا یه درخواستی ازشون داری، مخصوصا اگر در خصوص اون سوال تخصص و آگاهی نداشته باشن یا نسبت به درخواست تو بخواد بپیچونه، یهو قیافه عوض میشه و هر کسی هم یه مدل و یه چهره متفکرانه به خودش میگیره. یهو قیافه والا کج و کوله میشه، سیبیل و دندون میکنه، دماغو میمالونه، چشو میخارونه، نمیدونم پس کله رو میخارونه، انگوش میندازه توی گوشش و موجی از کف و سفیداب میاد توی دستش که اصلا تو حالت به هم میخوره و پشیمون میشه از درخواستی که کردی یا سوالی که داشتی. بعضیام که این موجه و ابرو میکنن. یکی هم مثل یاخین لو مربی تیم آلمان که انگوشو تا اینجا میکرد تو دماغش میخارون و میکن، بعد میکرد تو دهنش، حال آدم به هم میخورد، دنیا متغیر شد. یکی و دو تا کلیپ هم که نمیدونم ازش دیدین یا نه، دستش کرد تو شلوارش، یه بار از جلوی، یه بار از پشت، بعد کرد تو دهنش که خود خبرنگارا وقتی پشت تلویزیون این صحنه رو میدیدن و اونایی که مستقیم میدیدن دادشون رفت به آسمون. او مای گاد، او مای گاش، یاخین اخ زشت، مدام متوجه نبود. خدا رو شکر که آلمان حذف شد. بله اگه آلمان میرفت فینال، چون حساسیت فینال خیلی هم بالا بود، معلوم نبود یاخین لو غیر از اینکه خودشو میخارون میکرد تو دهنش، ممکن بود کل نیمکت ذخیره و داورا و بازیکن‌ها و کل ورزشکار رو میخارون و بعد میکرد تو دهنش. فوتبال دنیای عجیبیه. همیشه ورزشکار باشید سلامت. دوستتون